ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان عزیز، تا به جایی که شما شنیدید و آگاه هستید، در گفتارهای پیشین ما داستان 12 رخ را برایتان خواندیم. همکنون آغاز میکنیم به خواندن داستان پادشاهی کیخسرو و جنگ بزرگ کیخسرو با افراسیاب. اما چنان که میان ما و شما پیمان بود، قبل از آغاز روایت هر داستان پاره فقره ستایشنامه به آفریدگار شاهنامه بایستی بخوانیم. این بار قطعه خاقانی شیروانی را خور می‌دانیم که در گرامی داشت فردوسی و شاهنامه بیزوال فرموده است: شمع جمعی هوشمندان در دل دیجور شب، نکته‌ای که از خاطر فردوسی توسی بود، زادگان طبع ذاتش جملگی خوراوشند، زاده خوراوش بود چون مرد فردوسی بود. و اینک شروع میکنیم به روایت داستان پادشاهی کیخسرو. گویندگان ساربان، نظام قاسم، گلنسا زمانی و بنده. جنگ بزرگ کیخسرو با افراسیاب. اندر ستایش سلطان محمود. ز یزدان بران شاه باد آفرین، که نازد برو تخت و تاج و نگین. ز دشمن ستاند رساند به دوست، خداوند پیروزگر یار اوست. به بزم اندرون گنج بپراگند، چو رزم آیدش شیر و فیل افگند. جهاندار محمود کاندر نبرد، سری سرکشان اندر آرد بگرد. کشاد از زبان و دل و پاک دست، پرستنده شاه و یزدان پرست. ز دستور فرزانه دادگر، پراگنده رنجی من آمد بسر. بپیوستم این نامه باستان، پسندیده از دفتری راستان. که تا روز پیری مرا بردهد، بزرگی و دینار و افسر دهد. چون این سال بگذاشتم 65،
به درویشی و زندگانی و رنج. چو 5 از بری سال 60 گذشت، بدان سان که بادی بهاری بدشت. من از 66 سوست گشتم چو مست، بجای اینانم عصا شد بدست. رخی لالگون گشت بر سان ماه، چو کافور شد رنگ ریشی سیاه. ز پیری خم آورد بالای راست، هم از نرگسان روشنایی بکاست. بدانگه که بود سال 58، جوان بودم و چون جوانی گذشت. جهاندار محمود خورشید فش، بر از من درون شیر شمشیر کش. مرا از جهان بی نیازی دهد، میان یلان سرفرازی دهد. یکی بندگی کردم ای شهریار، که ماند ز من در جهان یادگار. بناهای آباد گردد خراب، ز باران و از تابش آفتاب. پیفکندم از نزد کاخ بلند، که از باد و باران نیابد گزند. بدین نامه بر سالها بگذرد، همه خاندان کس که دارد خرد. کنون زین سپس نامه باستان، بپیوندم از گفته راستان. چو پیش آیدم گردشی روزگار، نباید مرا پند آموزگار. چو پیکار کیخسرو آمد پدید، بباید ز من جادویی ها شنید. بدین داستان در ببارم همه، بسنگ اندرون لاله کارم همه. کنون خطبه یافتم زین نشان، که مغز سخن یافتم پیش از آن. هر آنگه که سال اندر آمد به 60، بباید کشیدن ز به 6 دست. ز 70 بر نگذرد بر کسی، ز دوران چرخ آزموده بسی. وگر بگذرد آن هم از بدتریست، بر آن زندگانی بباید گریست. اگر 60 ماهی بودی سال 60، خردمند از او یافتی راه جست. جهاندار اگر چند کوشد برنج، نیازد بکین و ننازد بگنج. همش رفتن آید به دیگر سرای، بماند همه کوششی او بجای. تو از شاه کیخسرو اندازه گیر، کهن گشته کاری جهان تازه گیر. که کینی پدر باز جست از نیا، به شمشیر و بر چاره و کیمیا. نیا را بکشت و خود در نماند، جهان نیز منشور او بر نخواند. چنین است رسمی سرای سپنج، بدان کوش تا دور مانی ز رنج.
لشکر آراستن کیخسرو به جنگ افراسیاب. چو شد کار گودرز و پیران به سر، به جنگی دیگر شاه پیروزگر. بیاراست بر هر سوی مهتران، برفتند با لشکری بیکران. برآمد خروشیدنی کرنای، به هامون کشیدند پرده از سرای. یکی تخت پیروزه بر پشت پیل، نهادند و بود روی گیتی چو نیل. نشست از بری تخت با تاج شاه، خروش آمد از دشت و از بارگاه. به دشت اندرون راهی رفتن نبود، به شهر اندرون جای خفتن نبود. چو بر تخت پیل آن شهی نامور، زدی مهره در جام و بستی کمر. نبودی به هر پادشاهی روا، نشستن مگر بر دری پادشاه. از آن نامور خسروی سرکشان، چنین بود در پادشاهی نشان. به مرزی که لشکر فرستاده بود، بسی پند و اندرزها داده بود. چو لهراسپ چون رستمی تیز چنگ، که از ژرف دریا برآرد نهنگ. دیگر نامور اشکشی پهلوان، پسندیده و راد و روشن روان. بفرمودشان بازگشتن به در، هر آن کس که بود گرد و پرخاش خر. دری گنج بگشاد و روزی بداد، بسی از روانی پدر کرد یاد. فرستادگان جست از آن انجمن، سخنگوی و روشن دل و رایزن. به هر نامدار و خودکامه، نوشتند بر پهلوی نامه. که پیروز کیخسرو از پشت پیل، بزد مهره و گشت کشور چو نیل. نه آرام بادا شما را نه خواب، مگر ساختن کین افراسیاب. چو برخواند آن نامه هر مهتره، کجا بود در پادشاهی سره. ز گردان گیتی برآمد خروش، زمین همچو دریا برآمد به جوش. بزرگان هر کشور با سپاه، نهادند سر سوی درگاه شاه. چو شد ساخته جنگ را لشکره، از آن نامداران هر کشوره. از آن پس بگردید گردی سپاه، بیاراست بر هر سوی رزمگاه. گزین کرد از آن لشکری نامدار، سواران شمشیر زن 30,000. که باشند با او به قلب اندرون، همه جنگ را دست شسته به خون. 3 تن را گزیدند درون انجمن، بزرگان رویین تن و رایزن. چو رستم که بود پهلوانی بزرگ، چو گودرز بینا دلان پیر گرگ. دیگر پهلوان طوس زرینه کفش، که او بود با کاویانی درفش. به یک دست مر طوس را کرد جای، منوشان و خوزان فرخنده رای. که بر کشوری پارس بودند شاه، منوشان و خوزان زرین کلاه. وزان دورتر آرشی رزم سوز،
چو گوران شهان گردی لشکر فروز، یکی آن که بر خوزیان شاه بود، گهی رزم با بخت همراه بود. یکی شاه کیرمان که هنگام جنگ، نکردی بدل یاد رای درنگ. چو صباح فرزانه شاه یمن، دیگر شیر دل ایرجی پیلتن، که بر شهر کابل بود و پادشاه، جهاندار و فرزانه و پارسا. چو شماخ سوری شه سوریان، کجا رزم را بسته بودی میان. فزونتر از او قارنی رزم زن، به هر کار پیروز و لشکر شکن. که بر شهر خاور بود و پادشاه، جهاندار و بیدار و فرمان روا. هر آن کس که از تخمه کیقباد، بزرگانی با دانش و با نژاد. به دستی چپی خویش بر جای کرد، دل افروز را لشکر آرای کرد. بزرگان که از تخم گودرز تیغ، زدندی شبی تیره بر تار میغ. یکی بیژنی گیو و روحامی گرد، کجا شاهشان از بزرگان شمرد. چو گرگین میلاد و گردان ری، برفتند یکسر به فرمان کی. دیگر آن که بود او ز تخم زرست، فروزنده فرخ آذرگشست. پسی پشت او را نگه داشتند، همه نیزه از میغ بگذاشتند. بر رستم سپردان زمان میمنه، که یک دل سپاه بود و یک تنه. هر آن کس که از زابلستان بودند، وگر مهتر و خویش دستان بودند. بدیشان سپردان زمان دستی راست، همه نام و آرایش جنگ خواست. سپاه گزین کرد بر میسره، چو خورشید تابان به برج بره. سپهدار گودرز کشواد بود، هجیری سپهدار و فرهاد بود. بزرگان که از برده و اردبیل، به پیش جهاندار بودند خیل. سپهدار گودرز را خواستند، چپی لشکرش را بیاراستند. بفرمود تا پیش قلب سپاه، به پیلان جنگی ببستند راه. نهادند صندوق بر پشت پیل، زمین شد به کردار دریای نیل. هزاران دلیران روزی نبرد، به صندوق در ناوک انداز کرد. نگهبان هر پیل 300 سوار، همه جنگ جوی و همه نامدار. ز بغداد گردان و جنگاوران، که بودند بازنگه شاوران. گزیده سپاه ز گردان کرخ، بفرمود تا با کمانهای چرخ. پیاده ببودند در پیش پیل، اگر کوه پیش آمدی بر 2 میل. دلی سنگ بگذاشتندی به تیر، نبودی کسان زخم را دستگیر. پیاده پسی پیل کرده به پای، ابا نوحرشی نیزه سرگرای. سپرهای گیلی به پیش اندرون، همه از جگرشان بجوشید خون. پیاده صف از پسی نیزدار، سپردار با تیر جوشن گذار. پسی پشت ایشان سواران جنگ، بیاگنده ترکش به تیری خدنگ.
ز خاور سپاه گزین کرد شاه، سپردار با دیر و رومی کلاه. ز گردان و گردن کشان 30,000، فریبرز را داد جنگی سوار. ابا شاه شهری دهستان تخار، که در چشم او بود بداندیش خار. که از تخمه نامور دشمه بود، بزرگ بدانگه در آن تخمه بود. به دستی فریبرز نستوه بود، که نزدیک او لشکر انبوه بود. بزرگان رزم آزموده سران، ز دشتی سواران نیزه وران. سری مایه پیش روشان زهیر، که آهو ربودی ز چنگال شیر. بفرمود تا نزد نستوه شد، چپی لشکری شاه چون کوه شد. سپاه بود از روم و بربرستان، یکی پیش رو نام کشورستان. سوار و پیاده بودی 30,000، برفتند سوی چپی شهریار. دیگر لشکری که از خراسان بودند، جهان جوی و مردم شناسان بودند. منوچهر آرش سپهدارشان، گهی نام جستن نگهدارشان. دیگر نامدار گروخان نژاد، جهاندار و از تخمه کیقباد. کجا نام او شاه فیروز بود، سپهبد دل و لشکر افروز بود. شهی غرچگان بود برسان شهر، کجا پشت پیل آوریدی بزیر. به دستی منوچهرشان جای کرد، سری تخمه را لشکر آرای کرد. بزرگان که از کوه قاف آمدند، ابا نیزه و گرز و لاف آمدند. سپاه ز تخم فریدون و جم، پر از کین دل از تخمه زاد شم. گزین کرد شمشیر زن 30,000، جهان جوی و از تخمه شهریار. سپردان سپه گیو گودرز را، بدو تازه شد دل همه مرز را. پسی گیو بود آوه سمکنان، برفتند خیلش یگان و دوگان. بیاری به پشتی سرافراز گیو، برفتند گردان بیداری نیو. فرستاد بر میمنه 10,000، دلاور سواران خنجرگزار. دیگر 10,000 از دلیران گرد، پسی گیو گودرز را برشمرد. دمادم بشد بر تی تیغ زن، ابا کوهیان اندران انجمن. کی باشد بجنگ اندرون یار گیو، سپاهی سرافراز و گردانی نیو. فرستاد بر میسره 30,000، گزیده سوار از دری کارزار. زواره بود این جنگ را پیش رو، سپاه همه جنگ سازانی نو. ز گردان جنگاوران 10,000، گزین کرد شاه از دری کارزار. به پیش اندرون قارنی رزم زن، سری نامداران آن انجمن. بدان تا میانی درویه سپاه، بود گردی از پفکن و رزم خواه. وزان پس به گستهم گژدهم گفت، که با قارنی رزم زن باش جفت. بفرمود تا در میان پوری توس، بگردد به هر جای با بوق و کوس.
کسی را کجا نیست یزدان پرست، بدان تا ببندد ز بیداد دست. نباشد کس از خوردنی بینوا، ستم نیز بر کس ندارد روا. همه هرچی باید بخواهد ز شاه، به هر کار باشد زبانی سپاه. جهان پر ز گردون بود و گاومیش، ز بهر خورش راه می راند پیش. به هر سو طلایه پدیدار کرد، سری خفته از خواب بیدار کرد. کجا کوه بود دیدبان داشتی، سپه را پراکنده نگذاشتی. به هر سو فرستاد کارآگهان، همه جست بیدار کار جهان. همه غار و کوه و بیابان و دشت، به هر سو همه گرد لشکر بگشت. این آنها یک اندر دیگر ساخته، همه جنگ را گردن افراخته. از ایشان کسی را نبود بیم و رنج، همه راند با خویشتن شاه گنج. بدین گونه چون کار لشکر بساخت، به گردون کلاهی کیان برفراخت. دلی مردی بدخواه یا نیک خوی، بجز جنگ گردان نکرد آرزوی. آگاهی یافتن افراسیاب از کشته شدن پیران و لشکر آراستن کیخسرو. سپهدار ترکان از آن روی چاج، نشسته به آرام بر تخت عاج. نشسته به گلزریون با کسان، همه سرفرازان و گردنکشان. دوباره ز لشکر هزاران هزار، سپه بود با آلت کارزار. بران مرز کهسار بر هرچه بود، ز برگ درخت و ز کشت و درود. بخوردند یکسر همه بار و برگ، جهان را همی آرزو بود مرگ. سپهدار ترکان به بیگند بود، بسی گرد او خویش و پیوند بود. همه نامداران ماچین و چین، نشسته بر شاه توران زمین. جهان پر ز خرگاه و پرده سرای، ز خیمه نبود بر زمین هیچ جای. جهانجوی پردانش افراسیاب، به کندژ نشسته به خورد و به خواب. نشست اندر آن شهر از آن کرده بود، که کندژ فریدون برآورده بود. برآورد در کندژ آتشکده، همه زند و استا به زر آزده. ورا نام کندژ بودی پهلوی، اگر پهلوانی سخن بشنوی. کنون نام کندژ به بیگند گشت، زمانه پر از بند و اورند گشت. نبیر فریدون بود افراسیاب، ز کندژ برفتن نکردی شتاب. خود و ویژگانش نشسته به دشت، سپهر از سپاهش همی خیره گشت. ز دیبای چینی سراپرده بود، فراوان به پرده درون ورده بود. به پرده درون خیمه های پلنگ، بر آیین سالار ترکان پشنگ. نهاده به خیمه درون تخت زر، همه پیکر تخت
زر و گهر. نشسته بر او شاه توران سپاه، به دست اندرون گرز و بر سر کلاه. ز بیرون دهلیز پرده سرای، فراوان درفش بزرگان به پای. زده بر درش خیمه هر کسی، که نزدیک او آب بودی بسی. برادر بودش چند و چندی پسر، ز بیگانگان آن که بود با هنر. همی خواست کاید به پشت سپاه، به یاری پیران بدین رزمگاه. سحرگه سواری بیامد چو گرد، سخنهای پیران همه یاد کرد. همه خستگان از پی یکدیگر، رسیدند گریان و پرخاک سر. همه هر کسی یاد کرد آنچه دید، از آن بد کز ایران به توران رسید. ز پیران و لحاک و فرشید ورد، و از آن نامداران روز نبرد. چه روی سپاه و چه پشت سپاه، چه زاری رسیدند در آن رزمگاه. همان روز کیخسرو آنجا رسید، زمین کوه تا کوه لشکر کشید. به زنهار شد لشکر ما همه، هراسان شد از بیشبانی رمه. چو بشنید شاه این سخن خیره شد، سیه شد رخش چون دلش تیره شد. خروشان فرود آمد از تخت عاج، به پیش بزرگان بینداخت تاج. خروشی برآمد ز لشکر به درد، رخ نامداران شد از درد زرد. ز بیگانگان خیمه پرداختند، ز خویشان یکی انجمن ساختند. از آن درد بگریست افراسیاب، همی کند موی و همی ریخت آب. همی گفت زار ای جهان بین من، سوار سرافراز رویین من. چه هومان و لحاک و فرشید ورد، سواران و شیران روز نبرد. از این جنگ پور و برادر نماند، سپهدار و سالار لشکر نماند. بنالید و بر دیگر اندازه گشت، غم و درد لشکر بر او تازه گشت. پس آنگه یکی سخت سوگند خورد، همی گفت با رنج و تیمار و درد. به یزدان که بیزارم از تخت عاج، سرم نیز بیزار باشد ز تاج. قبا جوشن و اسب تخت من است، کله خود و نیزه درخت من است. از این پس نخواهم چمید و چرید، دگر خویشتن تاج را پرورید. مگر کین آن نامداران من، جهانجوی و خنجرگزاران من. بخواهم ز کیخسرو شومزاد، که تخم سیاوش به گیتی مباد. خروشان همی بود از این گفتگوی، ز کیخسرو آگاهی آمد بدوی. که لشکر به نزدیک جیحون رسید، همه روی کشور سپه گسترید. بدان درد و زاری سپه را بخواند، ز پیران فراوان سخنها براند. ز خون برادرش فرشید ورد، ز رویین و گردان روز نبرد. بدیشان چنین گفت افراسیاب، که از این پس مجویید آرام و خواب. که دشمن سپه کرد و شد تیز چنگ، نه هنگام رای است و گاه درنگ. کنون گاه کین است و خون ریختن، به شیرین روان اندر آویختن. همم رنج مهر است و هم رنج کین،
ز پیران و از شاه ایران زمین. بزرگان توران به افراسیاب بگفتند و کردند مژگان پرآب که ما سر به سر شاه را بنده ایم، نگردیم از این کینه تا زنده ایم. چو پیران و رویین ز مادر نزاد، چو فرشید وردان فریدون نژاد. کنون ما همه پیش شاه اندریم، اگر سرفرازیم اگر کهتریم. ز خون گر در و کوه دریا شود، درازی ما همچو پهنا شود. یکی بر نگردیم از این کینه‌گاه، اگر یار باشد خداوند ما. دل شاه ترکان از آن تازه شد، ببالید و بر دیگر اندازه شد. در گنج بگشاد و روزی بداد، دلش پر ز کین و سرش پر ز باد. گله هرچه بودش به دشت و به کوه، ببخشید بر لشکرش هم گروه. به جیحون بفرمود تا بگذرند، به کشتی همه آب را بسپرند. بدان تا شب تیره بی ساختن، به کشتی نیارد کسی تاختن. فرستاد بر هر سوی لشکری، بسی چاره برساخت از هر دری. چنان بود فرمان یزدان پاک، که بیدادگر شاه گردد هلاک. شب تیره بنشست با بخردان، جهان دیده و رایزن موبدان. ز هر گونه با هم همی ساختند، جهان را چپ و راست انداختند. بران برنهادند یکسر که شاه، ز جیحون بدان سو گذارد سپاه. همی چاره جست از بد بدگمان، سپه را به دو نیمه کرد آن زمان. قراخان که او بود مهتر پسر، بفرمود تا رفت پیش پدر. پدر بود گفتی به مردی بجای، به بالا و دیدار و فرهنگ و رای. ز چندان سپه نیمی او را سپرد، جهان دیده و نامبردار و گرد. بفرمود تا در بخارا بود، به پشت پدر کوه خارا بود. دمادم فرستد سلیح و سپاه، خورش باز پس نگسلاند ز راه. سپهبد ز بیگند بیرون کشید، دمان بر لب رود جیحون کشید. سپه بود سر تا سر رودبار، بیاورد کشتی فزون از هزار. با یک هفته بر آب کشتی گذشت، سپه بود یک سر همه کوه و دشت. ز انبوه پیلان و شیران رم، گذرهای جیحون پر از باد و دم. ز کشتی همه آب شد ناپدید، بیابان آموی لشکر کشید. بیامد پسی لشکر افراسیاب، به اندیشه رزم بگذشت آب. پراکند هر سو هیون دوان، یکی مرد بیدار و روشن روان. ببینید گفت از چپ و دست راست، که بالا و پهنای لشکر کجاست. چو باز آمد از هر سوی کارساز، چنین گفت با شاه گردن فراز. که چندین سپه را بر این دشت جنگ، علف باید و ساز و جای درنگ. ز یک سوی دریای گیلان ره است، چراگاه اسپان و جای نشست. بدین روی جیحون بر آب روان، خورش آورد مرد روشن روان. میان اندرون ریگ و جای فراخ، سراپرده و خیمه بر جای کاخ. دلش تازه تر گشت از این آگهی، ببالید برگاه شاهنشهی. سپهبد بسی دیده بود کارزار،
نرفتی به گفتار آموزگار. همان ساقه و جایگاه بنه، همه میسره نیز با میمنه. بیاراست لشکرگه شاهوار، به قلب اندرون تیغ زن 100,000. نگاه کرد در قلبگه جای خیش، سپهبد بود و لشکر آرای خیش. گزین کرد دستی چپش را پشنگ، که او داشتی زور چنگی پلنگ. به لشکر چو او نامداری نبود، به هر جای چون او سواری نبود. پشنگ است نامش پدر شیده خواند، که شیده به خورشیدی تابنده ماند. برانگیختی اسب و دم پلنگ، گرفتی بکندی به نیروی چنگ. همان نیزه آهنین داشتی، به آورد بر کوه بگذاشتی. ز گردان و گردن کشان 100,000، بدو داده شاه از دری کارزار. ز شیده یکی بود کهتر به سال، برادر بود او را و فرخ همال. دلیری کجا جهن بود نام اوی، پراکنده گرد جهان کام او. که بودی به پیش پدر رایزن، به دانش سرش برتر از انجمن. بدو داد ترکی چگیل 100,000، سوارانی شایسته کارزار. که باشد نگهبان پشتی پشنگ، نپیچد سر ار بارد از ابر سنگ. نبیر جهاندار افراسیاب، که از پشت شیران بریدی کباب. سوی میمنه لشکری برگزید، که خورشید گشت از جهان ناپدید. تتاری و بلخی و خلخ سوار، همه پهلوانان خنجرگزار. که سالارشان بود 5 پسر، یکی نامور گرد پرخاش خر. ورا خواندندی گوی گردگیر، که بر کوه بگذاشتی تیغ و تیر. ز گردان و جنگاوران 30,000، برفتند با خنجری کارزار. دمور و جرنجاس با او برفت، به یاری جهنی سرافراز تفت. جهان دیده نستوه سالارشان، پشنگی دلاور نگهدارشان. هم از 30,000 از یلان ترکمان، برفتند با گرز و تیر و کمان. سپهبد چو اغریرثی جنگجوی، که با خون یکی داشتی آب جوی. از آن نامور تیغ زن 40,000، گزین کرد شاه از دری کارزار. سپهدار گرسیوزی پیلتن، جهانجوی سالاری آن انجمن. بدو داد پیلان سرافراز شاه، سری نامداران و پشت سپاه. و آن پس گزید از یلان 10,000، که سیری نداند گهی کارزار. بفرمود تا در میان دو صف، به آوردگه بر لب آورده کف. پراکنده بر لشکر اسب افکنند، دل و پشت ایرانیان بشکنند. سوی باختر بود پشت سپاه، شب آمد به پیلان ببستند راه. چنین ساخت سالار گیتی فروز، که دارد سپه چشم بر نیم روز. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.